سازمان فریدم هاوس یا خانه آزادی از پایین‌روی نشاندادهای دموکراتی در 20 سال گذشته در گوشه‌های جهان از جمله تاجیکستان خبر داد. این سازمان با اظهار نگرانی گفت کشورهایی که هنوز 12 سال پیش برای ارزش‌های چون ولایت قانون، مبارزه با فساد، مطبوعات مستقل و انتخابات آزاد تلاش‌ها می‌کردند تا پایان سال 2025 کاهش جدی نشان دادند. پیش از برنامه از کاترین گروس تحلیلگر ارشد سازمان خانه آزادی در واشنگتن خواستیم که درباره نشاندادهای تاجیکستان شرح بیشتر بدهد. تاجیکستان در سال 2025 در میان کشورهای از همه بیش سرکوب کننده باقی ماند. آن از 100 خال تنها 5 خال گرفت و این نشانداد مثل یک سال از آن پیش تغییر نیافته است. در این کشور حقوق سیاسی و آزادی های مدنی جدا کم شدند. هم حزب‌های سیاسی و هم مطبوعات مستقل در سال 2025 با معرکه فشار روبرو بودند. حکومت آزادی های دینی و فعالیت گروه های پامیری را سرکوب میکرد. کوتاه درباره تمایل های نگران کننده سال 2025 میگویم. سال گذشته در یک مرافعه پوشیده چند مقامدار پیشینی دولتی و چهره‌های مخالف به حکم‌های طولانی زندان محکوم شدند. فشار بالای مطبوعات مستقل ادامه کرد و یک ژورنالیست نشریه مستقل به 10 سال حبس محکوم شد. حالا 9 خبرنگار در تاجیکستان پشت پنجره باقی میمانند. حکومت در آزادی‌های دینی محدودیت‌های سخت جاری کرده است. مثلا یک مرد تقوادار بعد از حبس خودسرانه‌اش در فرودگاه دوشنبه با گمان تروریسم در نهایت در بازداشت از شکنجه جان داد. سال 2025 از پایین‌روی نشاندادهای آزادی‌های جهانی 20 سال پر شد و تاجیکستان یکی از پست‌ترین جایگاه را کسب کرده است. از سال 2005 نشاندادهای تاجیکستان 25 خال کمتر شد و این پایین‌روی به شیوه خودکامه رهبری پرزیدنت رحمان رب دارد. و از سال 1992 در سر قدرت است و آزادی‌های بنیادی را به طور پیوسته محدود کرده است چون اعضای خانواده‌اش ثروت و قدرت را در این کشور به دست خود گرفتند. انتخابات پارلمانی سال گذشته هم برای تغییرات سیاسی در کشور امکانیت خیلی محدودی گذاشته است. خانه آزادی از انقراض آزادی‌ها در مجموع در 54 دولت جهان خبر داده است. اما به نظر خانه آزادی همین تمایل در عموم به کجا میبرد؟ بله، پایین‌روی 20 ساله آزادی‌های جهانی یک نتیجه نگران کننده است. گزارش ما نشان می‌دهد که 85% کشورهایی که 20 سال پیش آزاد دانسته می‌شدند، مقام خود را حفظ کردند. یعنی همان دولتی که آزاد گردید، همین موقعش را حفظ می‌کند. ولی یک مشکل کلانی که برای ادامه کار در این سمت وجود دارد این است که اتحادیه اروپا و آمریکا در دوام چند سال اخیر مبلغ‌گذاری را به این کار کاهش دادند. این چیز مبارزه برای آزادی و دموکراسی را باز هم سنگین‌تر کرد. پیامدهای کاهش یاری‌ها در یک سال اخیر بلافاصله و خرابی آور شد. این چیز به کار هزارها گروه در 129 دولت که سر این مسئله ها کار میکنند تاثیر کرده است. کار جامعه شهروندی در دولت های خودکامه که به این برنامه ها امید داشتند خطرناکتر شد. باور دارم که برای کار در سمت ایجاد آینده باز هم آزادتر، سیاستمداران، کارشناسان عملی و شریکان جامعه دموکراتی باید برای پر کردن کمبود مبلغ گذاری خارجی باید مساعدت کنند تا برای کار حامیان حقوق در جهان به خصوص آنهایی که در گوشه های ناآزاد سیاره کار میکنند یاری رسانند. کاترین گروس تحلیلگر ارشد سازمان خانه آزادی در واشنگتن به سوال‌های رادیو آزادی پاسخ داد.